روش تعویض باتری این هندزفری بلوتوث ها رو حالا بهتون توضیح میدم که بتونید تعویض کنید. این قسمت توی اکثر هندزفری بلوتوث ها یه شیاری وجود داره. این شیار رو شما میتونید با یک چیز نوک‌تیز مثل کاتر بندازید لاش، بازش کنید که من یه نمونهش رو باز کردم. این باتری ریزی که این زیر داره رو جایگزین این باتری ها بکنید. رو اکثر هندزفری بلوتوث یعنی 99% که من خودم هم دارم تعمیر میکنم استفاده میشه. باتری رو که تعویض کردید مجدد اینو میذارید سر جاش با یه چسب خوب، یعنی نه 1 2 3 و اینا دیگه بهش نزنید، چسب خوب میتونید رو ببندید و ازش استفاده کنید.